سلام. من تا جایی را مطمئن هستم که این سه تا فیلمی که میخوایم براتون معرفی کنم تقریبا کسی ندیده، به خصوص بین ما وطندارای افغانی که فکر نکنم هیچ کسی دیده باشه و بین فارسی زبان ها خوی فیلم بسیار کم پیدا است. این سه تا فیلم از کشور ترکیه است. چون که ما هر وقت به کشور ترکیه فکر میکنیم یاد سریال های خیلی سطحی و پوچ ترکیه میغلطیم، مثل کوزیگونه، پول دلندار، فاطمه گل و تو چیزایی که از قدیم از طریق تلویزیون‌های ملی افغانستان و دیگه که در ویدیوهای قبلی گفتم برای ما شناختانده شده. ولی کل ماجرا نیست. به خاطر همین براتون امروز سه تا فیلم خیلی خاص و خوب از سینمای ترکیه آوردیم، فیلمایی که حتما باید ببینین اگر ندیدنش. این سه تا فیلمی که براتون معرفی میکنم بخشی هستن از اون فیلمایی که از سینمای ترکیه وجود داره، فیلمای خوب اما کمتر شناخته شده اش. من فقط فعلا این سه تا رو براتون معرفی میکنم، اینا رو داشته باشین که ببینم اگر خوشتون آمد دیگه‌اش هم معرفی میکنم. فیلم آخری یکی از فیلمایی هست که واقعا خودم خیلی سرش علاقه دارم و براتون پیشنهاد میکنم اگر دو تا اولش ندیدین فیلم سومی را حتما ببینید. فیلم اول از لیست ما فیلم روزگاری در آناتولیا است، محصول سال 2011 از کارگردان خیلی معروف ترکیه‌ای نوری بیلگی جیلان. ژانر فیلم معمایی و درام است. نمرات سایت IMDb برای فیلم 7.8 است و نمرات سایت راتن توماتوس یعنی سایت منتقدا هم 83% از 100% است. پس نمرات خوبی داره. کسایی که دنبال نمره هستن قناعت کنید در این نمره. خلاصه داستان فیلم درباره یک شب خیلی تاریک است، درباره یک حادثه جنایی که بر اساس واقعیت هم بوده این فیلم ساخته شده. داستانش در بازی است که یک تعداد از پلیسا یک چند تا مظنون یا جنایتکار داخل موترشان داره و شب است و اینا در سمت دشت‌های آناتولیا یک منطقه خیلی وسیع و طبیعت خیلی خوب در ترکیه هستن و اینا میرن دنبال یک جسدی که اونجا دفن شدن میگردن. کسایی که داخل ماشین هستن کسایی هستن که مظنون به قتل هستن و پلیس همراه ایناست تا برن جسد جایش پیدا کنن و شناسایی کنن و اینا وارد دشت ها میشن و مکان های خیلی زیاد را میگردن. مظنونینی که داخل موتر هستن یا کسایی که جرم کردن دقیق یادشان نمیاد که جسد را کجا پوت کردن یا در کجا دفن کردن، چون اون لحظه‌ای که دفن کردن زمانی که دفن کردن و جسد را شو بودن. این خلاصه کلی ماجرا است. اما داستان ما چند لایه است. در اصل یک فیلم معمایی یا ماجراجویی است که یک عده پلیس همراه چند تا مظنون داخل یک ماشین هستن و میرن که یک جسد را پیدا کنن، ولی قضیه خیلی پیچیده‌تر از این حرف است. قضیه از این قرار است که برمیگردیم یک ذره به کارگردان. آقای نوری بیلگی جیلان یک کارگردانی است که سالهاست کار میکنه و یک از کارگردانان خیلی موفق سینمای ترکیه است که در سطح جهان شناخته شده است. این آدم یک سبک خیلی خاص اما خیلی ساده داره، از سادگی خیلی زیاد خاص شده. مثلا فیلمایش کم دیالوگ است، سکوت‌های خیلی زیادی داخل فیلمش است و یک فضای خیلی ساده را برای ما نشان میده، فضایی که پیچیده نیست، فضایی که پر نشده از تکنیک، نور و تو چیزا، فضایی که خیلی برای همگی ما آشنا است و داخل از اون موقعیت بازیگرایش کاراکترهایش قرار میده با سکوت‌های از پیش تعیین شده. او فضا را تبدیل به لحظه‌ای میکنه که بر ما واقع پذیر باشه و اینمی خود به خود باعث میشه که ما در یک لایه‌ای از فلسفه و در یک لایه‌ای از شناخت خود انسانی ما ورود کنیم و اینمی است که کارگردان خاص میکنه. فیلم روزگاری در آناتولیا درباره همین است. در اصل اینا در ظاهر خلاصه داستان درباره ازی است که اینا پشت یک جسد میگردن، یک تعداد پلیس همراه چند تا مظنون، ولی این دیالوگایی که داخل موتر هستن کلشان فلسفی است. او تو فلسفی نیست که بگیم او از فیلم‌های روشن فکری است و سخت و چیزا، نه اون رقم نیست. فیلمی است که تقریبا با دیالوگای خیلی ساده بیننده خود به فکر فرو میبره و اینم به نظر میاد از نکات خیلی مثبت و عاطفی فیلم است که فیلم در سطح جهانی مشهور کرده. من سعی میکنم که از آقای بیلگی جیلان فیلم‌های خیلی زیادی معرفی کنم تا جایی که در توانم باشه و تا جایی که خودم دیده باشم. فیلم‌های زیاد هم داره و تقریبا هر 2-3 سال یک بار فیلم جور میکنه با اینکه بودجهش تقریبا دولتی نیست و فیلم بعد ازش خیلی کم دیدیم و به خاطر این فیلم بعدی که میخوایم اینا رو براتون معرفی کنم هم یکی از فیلم‌های آقای بیلگی جیلان است که خالی از لطف نیست، او رو هم ببینین. این فیلم قدر فیلم خوبی است که از طرف فستیوال کن هم برنده جایزه هیئت داوران شده، یعنی بهترین فیلم از طرف داورا شناخته شده، چون یک فیلم خیلی خوب است واقعا. فیلم برداری فیلم قدر قشنگ است در نظر من زیاد اهل گوای شاعرانه و او تو گوای یوتیوبی نیستم. من رقمی که دلم بخواد گپ میزنم با هر چقدر زبانم تق کنم قصهش نیستم.
به خاطر این تا جایی که شبا سعی میکنم فیلم از دلم معرفی کنم. این فیلم خیلی خوشگل است واقعا. یعنی تمام شات هایی که میبینین، تمام تصاویری که برای شما کارگردان ارائه میده، یک تصاویری است که لذت بخش است. صدای باد، من عاشق صدای باد هستم و در این فیلم واقعا بدنم روحم ارضا شد همراه تصاویر و ساوند یا صداهایی که جور کردن روی فیلم. یعنی صدای باد، دشت های خیلی وسیع، او تاریکی های خیلی مشخص و خیلی از قصد ساخته شده. واقعا یک فیلم برداری خیلی جالب داره فیلم. یعنی فیلم برداری که بسیار بسیار ساده است و کم و بیش هم آدم یاد فیلم های کیارستمی میندازه که در خیلی جا گفته شده و خود آقای بلک جیران هم گفته که تاثیر گرفته از فیلم های آقای کیارستمی، کارگردان ایرانی. ولی یک ویژگی خاص خودش هم داره که بد نیست آدم وقتی میره ببینه، بد نیست کمی آنالیز کنه. بنابراین تصاویر خیلی خوب میبینین همراه یک داستان خیلی جذاب. ولی دنبال کسایی که فیلم‌های اکشن و جنگی و زدن و گشت و رامبویی هستین، انتخاب خوب نیست. اگر صبر دارین و اگر حوصله دارین و اگر میخواین زیبایی ببینین، میخواین انسانیت ببینی، این فیلم مال خودت هست. صبر کو، حوصله کو، نتیجه آخر فیلم میبینی. فیلم بعدی از لیست ما، یعنی فیلم دوم، فیلم اوزاک است. اوزاک نام ترکی فیلم است و ترجمه فارسیش میشه فکر کنم دور، به انگلیسی میگن دیستانت، فاصله همچین چیزی. ولی دور وقتی اینترنت نوشته کنیم فیلمش میاد. سال 2002 ساخته شده و کارگردانش هم که آقای نوری بلک جیران است. نمراتی که فیلم گرفته، مثلا سایت IMDb در این فیلم نمره 7.5 داده و سایت راتن توماتوس هم نمره 88% از 100% را داده. یعنی خیلی نمره خوبی است نسبت به فیلم‌های دیگه ترکیه یا کلا کشورهای خاورمیانه‌ای. و همچنین این فیلم برنده جایزه بهترین بازیگر مرد شده در سال 2003 از طرف فستیوال کن که دو تا بازیگر اصلی فیلم، یعنی دو تا آقایانی که داخل این فیلم بازی میکنن، به طور مشترک برنده این جایزه شدن. خلاصه داستان فیلم درباره تنهایی است. تنهایی خیلی یک مسئله مهمی است که خیلی فیلم‌ها در دنیای سینما تلاش کرده که راجع به این موضوع فیلم بسازن. فیلم اوزاک یعنی فیلم دور درباره دو مرد تنها است. یک مردی که یک عکاس خیلی حرفه‌ای است و داخل یک شهر ترکیه، یعنی فکر کنم استانبول است یا ازمیر است، کجاست، اونجا مشغول کار است، کار عکاسی تبلیغاتی میکنه و سرش گرم است، کمی درآمد داره و در یک آپارتمان، در خانه، در ساختمان زندگی میکنه و زن بچه هم نداره، تک و تنها است، به جز همکارایی که خیلی کم باشون رفت آمد داره. و یک جوان دیگه که پسر عموی، یعنی بچه کاکای این نقش اصلی محمود میشه که نام از این مصطفی است، از یک روستا میاد، روستای دور افتاده از ترکیه، میخواد بیاید این شهر کلان مثلا استانبول یک کار پیدا کنه، در یک شرکت کشتیرانی در بخش باربریش کار کنه. وقتی که در این شهر میرسه، در بچه کاکاش میگه من میشه خانه تو خو کنم تا زمانی که اونجا کار جور کنم پیدا کنم، باز برم سر کارم خو میشم. بچه کاکاش قبول میکنه. وقتی مصطفی میره در شرکت کشتیرانی، کارش به مشکل میخوره و مجبور میشه که یک تعداد روزهای بیشتری را پیش محمود استراحت کنه یا خو کنه. وقتی که اینا دوشون در خانه میشه، متوجه میشیم که هر دو اینا تنها هستن. محمود که عکاس هست و در شهر کلان زندگی میکنه، درآمد نسبتا خوبی هم داره، ولی بازم تنها است. یک جای مدرن زندگی میکنه، اهل کتاب است، اهل مطالعه است، اهل فیلم دیدن است، ولی بازم تنها است. و از اون طرف هم یک جوانی روستایی رو میبینین، بچه کاکای محمود یعنی مصطفی، که از روستا آمده، ساده است، یک کمی مغرور است، فقیر است، وضع مالی زیاد خوب نیست، مشکلات اقتصادی داره و هم در تنهایی خیلی عجیبی به سر میبره و دو مرد تنها داخل یک خانه را زندگیش نشان میده. شاید در قدم اول کمی خسته کننده به نظر برسه، ولی وقتی که وارد ماجرا شوین، وقتی که پیشتر میرین، شاید واقعا اقراق نمیکنم خودتان ببینین داخل فیلم. این فیلم یک آینه است برای کسایی که گاهن احساس تنهایی میکنن، چون که محمود داخل فیلم نماینده قشر روشنفکر جامعه است. هر جامعه‌ای فرق نمیکنه، افغانستان، ایران، آمریکا، آلمان، هر جایی. کسی که در شهر کلان مدرن و پولدار باشه میفهمه که هر چقدر شهر پیشرفته باشه آدم‌ها تنهاتر هستند و دایره دوستان آدم تنگتر است. و او کسی که از روستا میایه و کمی وضعیتش اقتصادیش خراب باشه، او فکر میکنه که او آرزوهای بلند داره، رویاهای دراز داره و وقتی که فکر میکنه در شهر کلان بره امکانات زیاد باشه، زندگیش از اون دوری میشه، شاید پیسه دار شه و خودش رو جور کنه، زندگیش رو جور کنه. وقتی که وارد میشه میبینه نه، کل چیز پوچ است. و اینمی یک نقطه مشترک است که محمود و مصطفی رو به هم دیگه نزدیک میکنه. اما این نزدیکی خرج داره. خرجش هم چی است؟ دردسرها، چالش‌ها و یک سری موانعی که در بین روابط دو تا مرد
ایجاد میشه و دیدنش برای ما به عنوان بیننده بسیار جالب است. پیشتر هم گفتم که کارگردان فیلم آقای نوری بلگ جیلان است. کارگردان خودش تحت تاثیر این داستان قرار گرفته و این داستان هم کم و بیش بر اساس واقعیت از زندگی خودش است. یعنی زندگی خودش، اطرافیانش، دوستانش اینقدر چیزا رو دیده که تحت تاثیر قرار گرفته و گاهن از اطرافیان خودش که همچین داستان‌هایی را تجربه کردن به عنوان بازیگر داخل فیلم استفاده کردن. این خودش نقطه جالبی است. کسایی که نابازیگر بودن ولی چون همچین اتفاقای سرشان غلطی داره استفاده کرده که برای من این خودش خیلی داستان باورپذیرتر میکنه که اگر من بفهمم کارگردان شخص خود سازنده فیلم این تجربه را زیست کرده مرا خیلی راحت تر نزدیک میکنه به فیلم و همچنان که وقتی فیلم دیدم برای من شخصا این رقمی بود که من خود داخل فیلم دیدم. من خیلی گاهن احساس تنهایی میکنم. آدم افسرده ای نیستم، خدا شکر دور و برم آدمای زیاد هستن، آدمای خوب، ولی انسان هستیم. انسان بعض وقتا همچین احساس برش دست میده و خوب است که این فیلم ببینیم یک آینه شو برای ما خود یک دفعه دوباره ببینیم داخل فیلم. این فیلم هم مثل باقی فیلم‌های آقای جیلان خیلی سکوت داخل زیاد داره. تصاویری هست که کات زیاد نخورده، یک بعضی از تصویر بعضی از شات ها هست که 2 دقیقه 3 دقیقه بدون کات همیتو میره. بازیگر یا کتاب میخونه یا چای دم میکنه یا خانه رو تمیز میکنه یا سعی کرده از پنجره در بیرونه و اینم خودش شاید خسته کن در نظر برسه که من براتون بگم وقتی که برین ببینین بسیار بسیار جالب است. چون که وقتی خودت رو داخل فیلم ببینی دیگه این سکانس های طولانی هم خسته کن نمیشه و فیلم برداری فیلم هم بسیار بسیار ساده است. یعنی معلوم است که فیلم پول زیادی نداشته ولی تصاویری که گرفته صادقانه است، تصاویری که گرفته از ته دل است. یک مثال خیلی خوب است با فیلمایی که داخل افغانستان ساخته میشه. تقریبا دوربین‌هایشان در یک سطح و لول هستند و زمانی که فیلم ساخته شده در یک زمان است. خب 2002 ساخته شده فیلم و فیلم‌های مثل آقای شاهین و دیگه کسایی هم که فیلم ساختن نمی دوره ساختن و همین امکانات داشتن ولی اون نوع نگاه را سعی کو ولی این نوع نگاه هم سعی کنی یک فرق خیلی کلان می‌بینیم که ساخت فیلم خوب امکانات نمیخواد. به خاطر این تصاویر فیلم خیلی صادقانه است، خیلی ارزان، خیلی از ته دل است و هیچ ادعایی از این نداره که میخوایم براتون یک فیلم زدنی و کلان و خطرناک ساختیم. نه، یک فیلمی که از یک لحظه را فیلم برداری کرده و اون تبدیل به سینما شده و اینمی کار سینما رو من خیلی دوست دارم. یک جادو است، یک چیزی است که فهمیدنش هنر نمیخواد، فهمیدنش اونقدر سواد زیاد نمیخواد، فهمیدنش صداقت میخواد. یعنی تو با خودت به عنوان بیننده اگر صادق باشی با دیدن یک تصویری که خیلی خالصانه گرفته شده باشه خیلی زود همراهش ارتباط برقرار میکنی و فیلم‌های هالیوودی که دوربینای قیمت و نورای قیمت دارن را تصاویرش عکس میکنی چرا باورت نمیشه؟ چرا خندیت میگیره؟ بالیوود و چیزا رو عکس میکنی چون که تصاویر به قصد چل دادن، به قصد پیسه کشیدن ساخته میشه و اینمی خوش نمیگذره دیدنش. یعنی صداقت نیست داخلش. یک فکت جالب یا تقریبا غم انگیز بگم، محمود امین توپراک بازیگر نقش یوسف در این فیلم خیلی خوب بازی کرده. بیچاره بعد از اینکه فیلم تمام شده چند هفته بعد تصادف کرده و مرده، بیچاره فوت کرده. این هم یک فکت جالب ولی غم انگیز بود که در نظرم حیف شد. بازیگر چهره خوب داره، استعداد خوب داشت و چقدر واقعا سکوتایش خوب است داخل فیلم و صحنه‌ای که عاشق میشه و چیزاش خیلی جالب است. و متاسفانه بعد از این فیلم بعد از چند هفته در تصادف مرده. فیلم بعدی که میخوام براتون معرفی کنم یک فیلم ترسناک است. فیلمی که بگین خب چه ربطی داره در این لیست شاعرانه و خوب و فلسفی. درست است، من نگفتم که براتون فیلم‌های روشن فکری معرفی میکنم، گفتم بعدم میاد فیلم‌های روشن فکری، ولی من قصدم فیلم‌های خوب از سینمای ترکیه بود که اگر بخوایم این مسیر ادامه بدیم امکانش هست در هر ویدیو چند تا فیلم معرفی کنیم که هر کدامش در یک ژانر باشه. به خاطر امروز یک فیلم ترسناک خوب آوردم که تست کنم که اگر خوشتان اومد برین اون رو سعی کنین، اگر نه که دیگه کار نمی‌کنم. رئیس شما هستین. این فیلم نامش است دابه، شماره 4. دابه یک سری مجموعه فیلم‌های ترسناک است اصلا کاراداغ که یک سری مجموعه خیلی مشهور است اتفاقا در جهان در دنیا خیلی مشهور هستن برای کسایی که طرفدار فیلم‌های ترسناک هستن و این فیلم داخل کانال جداگانه معرفی کردم ولی در گزینه در پلیلیست فیلم‌های ترکیه جایش خالی بود، گفتم میرم براتون معرفی کنم. این فیلم از سایت IMDb شماره 6.9 را گرفته. نمره خوبی است برای یک فیلم ترسناک. خوبه، معمولا فیلم‌های ترسناک به خاطر خشونت‌های زیادی که داره نمره‌هاشون کم است ولی این فیلم نمره خوبی گرفته. خلاصه داستان فیلم درباره از است که یک دختر جوان به نام کبرا، یعنی کبرا، شب عروسیش ایره جن میگیره و اینا یک ملا را خبر میکنه. یک داستانی که کل ما افغانای داستانا رو حفظ هستیم. من میخوایم خلاصه‌اش بگم.
یک ملا میاد که تک دختر خانم ژورنالیست، دختر خانم یک کمره همراهش هست. ملا میگه که جن و اجنه و روح و تو چیزا وجود داره، ولی دختر ژورنالیست میگه این چیزا لازم علمی رد شده، وجود نداره. این دو تا با هم دیگه یک چالش میپرتن، او دوربینش هم میگیره، هم دعامو و قرآن شریف و تو چیزاش هم میگیره، میرن جان دختر خانم که کبرا است نامش و در شب عروسیش را جن گرفته. ملا تلاش میکنه که جن از جان از بکشه و دختر ژورنالیست هم او تصاویری اگر باشه را ضبط کنه، فیلم برداری کنه. و ادامه داستان که خیلی خیلی ترسناک میشه و خودتون میتونید ببینین هر لحظه چی میشه. این داستانا رو ما گفتم ما افغان ها حفظ هستیم و او قدری که در فرهنگ ما تو چیزا هست در شاید نه جای دیگه نباشه، چیزا شوخی ولی معلوم میشه. ولی چرا این فیلم براتون معرفی کردم؟ این فیلم اگر کسایی که اهل فیلم ترسناک هستن و تا حالا ندیدن برن ببینن، یا شما که عوض کردین نمیشه فیلم ترسناک بکردین برن ببینین، مطمئن باشین خوشتون میاد، چون فیلم از اون فیلم هست که از لحاظ فرهنگی و از لحاظ داستانی خیلی به فرهنگ ما، یعنی به ما مردم افغانستان یا ایران یا تاجیکستانیان نزدیک است. یعنی وقتی که میرین سعی میکنین ناخودآگاه اگر جلوه ویژه‌ای هم نباشه با مو شنیدن کلمات قرآن یا چیزایی که دهن ملا میبره آدمو میترسانه، چون یک حس نوستالژی ترسناک را در زمان کودکی ما که داشتیم حداقل در وجود ما زید نمیکنه و چیزایی یاد آدم میاد، یعنی خودش خیلی ترسناک میکنه. این فیلم اگر تنها هستین که 100% تنها ببینین، ولی اگر دوستای پایه یا دوستای هم تپ دارین کتونا ببینین، خیلی خوش میگذره دیدنش. واقعا یک تجربه ترسناک، هیجان انگیز ولی بسیار باحال است. خب این بود از 3 تا فیلمی که براتون معرفی کردم از سینمای ترکیه. امیدوار هستم که دوست داشته باشین و حتما نظرتون داخل کامنت نوشته کنین که کدامش دیدین و نظرتون چیست راجع به این پلیلیست. آیا ادامه بدم یا نه؟ یعنی از هر کشور 3 تا فیلمش معرفی کنیم یا نه؟ میخوایم که اگر دوست داشته باشین که از ترکیه هم تو معرفی کرده برم و بعداً قراره که فرانسه و روسیه و آلمان و کشورهای خوبی که سینمای خوب دارن از اونام ادامه داده برم. حتما نظرتون برام بگوین و بازم تشکر که مثل همیشه از من حمایت میکنین. اگر تا الان کانال سابسکرایب نکردین خیلی خوش میشم یک سابسکرایب کنین. اگر دوست داشتین لایک بکنین، زنگوله است چیه امر هم بزن. خانه آباد تا ویدیو دیگه، خداحافظ.